بفرمایید. اگر این دینی که امروز آخوندهای ایران در جامعه ایران ترویج میدهند این اسلام باشه، من اولین کافر خواهم بود. تکرار میکنم، اگر این دینی که در جامعه اسلام در ایران موجود داره دین اسلام باشه، من آخوندها ترویج میدن، من اولین کافر خواهم بود. لطفا با آقای سلیمانی تماس بگیرید، لطفا اسکایپ ایشون تماس بگیرید، ما با ایشون گفتگو بکنیم، شاید بالاخره بشه بتونیم ایشون رو کنیم. آقا باشه، چشم. سلام آقای سلیمانی. درود بر شما جناب هاشمی. حالتون خوبه؟ آقا ممنونم از اینکه شما هم یک طرفه همیشه به قاضی میرید. خودش جای حالا نمیدونم، البته ما که میشناسیم این نوع ترفندها رو، بهتر بود که حداقل تماس رو میگرفتید که ما هم خدمت بینندگان توضیح بدیم که دلیل نیامدن ما چیست. اگر اجازه دارم من الان تماس گرفتیم برای همین که خدمت بینندگان عزیز توضیح بدید، و میتونیم از الان هم شروع کنیم، چون شما فرمودید که به قسمت گذشته نباید اشاره بشه. گفتیم باش، چشم. بله بله. من نکات رو عرض کنم. خواهش میکنم. ببینید جناب هاشمی، ما قرارمون بر این بود که در گفتگو یک جلسه به شما اختصاص داده بشه، به موضوع شما پرداخته بشه و یک جلسه به موضوع بنده پرداخته بشه. شما بعد از پایان جلسه اول خیلی راحت بدون اینکه ما جمع بندی کنیم گفت، فرمودید که بله ما وقت خبره و پیامبر ما هم به ما وقت شناسی رو آموزش داده، لذا در واقع بدون جمع بندی و بدرود گفتن کار تمام شد. فرمودید در این جلسه دوم می‌خواهیم هنوز ناگفته های سلیمانی. اجازه بفرمایید جناب هاشمی، اجازه بفرمایید. اجازه بدید، اجازه بفرمایید. برنامه ما یک ساعته، ما 4 دقیقه از وقت اضافه رفتیم. تریبون آزاد ما یک ساعته، و منم خدمت شما قبل از برنامه گفته بودم، عرض کرده بودم که شما 4 تا 5 دقیقه و 5 تا 4 دقیقه فرصت دارید، و این اضافه بر وقتی شما خودتون یادداشت نکردید اینو گناه ما نگذارید. و منم گفتم جمع بندی بفرمایید، شما حاضر نشدید جمع بندی کنید. خب طبیعتا دو دفعه هم تکرار کردم، حاضر نشدید. حالا مطلب دوم بفرمایید. اجازه بفرمایید. خب من بر وقت اول که حالا گری ندارم، بحث یک ساعت بود تمام شد، اما موضوع جلسه دوم باید به مبحثی پرداخته بشه که بنده اون موضوع رو تعیین میکنم، یعنی میخوام اسناد مدارکی رو ارائه بکنم مبنی بر اون موضوعی که من تعیین میکنم. شما میفرمایید نه خیر، ما هنوز بحثمان باقی مانده، لذا در جلسه دوم هم باید همانند جلسه اول به بحث بپردازیم، در حالی که طبق اصولی که ما با شما توافق کردیم این بود که خدمتتون آقای سلیمانی، من خدمتتون عرض کردم که اجازه بدید یک، شما خودتون می‌خواستید جمع‌بندی بکنید دیگه، منم همینطور، بالاخره می‌خواستیم در مورد قسمت گذشته، شما گفتید نه خیر آقا اگه اینطور من ادامه نمیدم. خب چرا از قسمت گذشته نباید واهم باشه؟ به هر صورت نمی‌خواید، چشم آقا، قسمت گذشته دلیلش عرض می‌کنم. چرا باشه یک لحظه اجازه بفرمایید دلیلش رو عرض میکنم. دلیلش این است که جلسه دوم مدت زمانی است موضوع بنده باید بحث بشه. شما میتوانستید جلسه سومی در نظر بگیرید، ما که سقف تعیین نکردیم که فقط 2 جلسه باشه، میتواند 20 جلسه باشه. شما در جلسه سوم میتوانستید اشاره بفرمایید که بله بنده میخوام موضوع اخلاق ادامه پیدا کنه، ما که مشکلی نداشتیم. بسیار خوب. اما شما میخواهید در جلسه‌ای که مربوط به بنده بود غصب حق بکنید بیایید و به موضوع خودتون بپردازید، در حالی که بنده میخوام اصلا ارائه کنم. شما گفتید موضوع من بود و هر چه مطالب خارج از موضوع بود رو ارائه دادید. من گفتم چرا ارائه دادید؟ از کشتار، از بردگی، از تبعیض زنان، هیچ ربطی به موضوعی که من تعیین کردم نداشت. ولی من نگفتم آقا این ربطی به موضوع من آقای سلیمانی داده. من نگفتم که این ربطی به موضوع من نداره، چون اسلام بسیار قوی در مقابل همه مطالب ایستاده. مطلب سومتون بفرمایید. خواهش می‌کنم. ببینید جناب هاشمی، ما قرار نیست که به مخاطبینمون بگیم چگونه فکر کن، چگونه بیاندیش و حتما اون چیزی که من میگم قبول کن. ما اسناد ارائه میکنیم، شما هم موارد خودتون رو میفرمید. قضاوت به عهده بینندگانه، یعنی اگر من بر فرض 10 تا پرسش از شما پرسیدم، 9 تاشو جواب دادید، یه دونه شو جواب ندادید، اون هم قضاوت به عهده بینندگانه، ما داور نیستیم. بنده و شما باید اسناد رو ارائه بکنید، دیگران قضاوت. این مطالب برای اینکه از وقت استفاده کنیم. بله چشم، این خیلی حرف خوبی و دقیقاً همینطور هست. حالا بفرمایید که آیا برای قسمت دوم الان آماده هستی با همین شرطی که هر چی که خودتون میخواهید، اصلا به موضوع گذشته اصلا اشاره نمی‌کنیم، حقم نداریم در مورد سوال‌هایی که در قسمت گذشته شما جواب ندادید بهش بپردازیم، که آقا آیا اون و ترکیبش توصیفی است یا توصیفی نیست، خیر الماکرین که شما فرمودید توصیفی است یا نیست، اصلا بهش نمی‌پردازیم، و در مورد این که آیا دانشمندی کتابی تألیف شده دانشجو بهش نمی‌پردازیم. حالا ممکنه در همین موردی که شما خودتون هر چه دل تنگتون می‌خواد الان ادامه بدیم یا نه؟ خب من عرض کنم خدمت شما، بنده کاملا حاضرم الان با حافظه و حضور ذهن نکات رو عرض کنم خدمت شما، اما اگر از بنده سندی بخواید من در جلسه سوم خدمت شما اسناد اون رو هم ارائه میکنم، اگر مشکلی داشته باشید. اما اینکه در گذشتم آیات و روایاتی که گفتم
با توجه به درستی اون شما ایرادی نداشت ندیدید با توجه به مسائلی که هست. بنده در خدمت شما هستم. همه آیات رو گفتم، توضیحی دادم. شما حافظت ببخشید، نداره آیات رو کلا توضیح دادم. بعد یک مطلب آیه سلیمانی، من فقط این خدمت شما بگم، من کل کلمات قرآن حفظم، یعنی 30 جزء قرآن از سوره فاتحه تا سوره قلات ابناس همه حفظم، نیازی به قرآن ندارم. این فقط جهت اطلاع شما، یعنی شما یک آیه از قرآن بفرمایید من ادامهش رو براتون میخونم تا آخر قرآن. ببخشید اینو میگم برای اینکه میخوام در جریان باشید، کل قرآن که شما میگید من جلو چشممه. بفرمایید، فقط این جهت اطلاعات گفتم. خواهش میکنم. البته شما که لطف دارید، ولی اون مسئله قطع درختان رو که فرمودید ما در اسلام نداریم. بنده آوردم آیه‌اش رو، شما شاید نمیدونستید چون این مطلبی هم در قرآن هست. من حالا بگذاریم از بحث، وارد شاید شما دقت نکردید آقای سلیمانی عزیز. اجازه بفرمایید وارد بحث تروریسم بشیم. اجازه جوابش بشنونه. خدمتت گفتم بله، در وقت جنگ، وقتی جنگ میشه و دشمن پشت درختان سنگر میگیره، در وقت جنگ قضیه متفاوت خواهد بود. بله انسان‌ها در وقت جنگ کشته میشن، بله درختان قطع میشه، همه اتفاقات در وقت جنگ وقت غیر طبیعیه. حالا سوال چهارم، شروع اجازه میدید وارد مناظره بشیم که مطالبتون مطرح بفرمایید؟ بله بله در خدمت شما هستم. حالا من شروع میکنم. بله باش بفرمایید. خواهش میکنم در بحث ترور شروع بکنید بحث رو. خب در بحث ترور ما لطفا 4 دقیقه رو تا فرما زیر نویس کنید، 4 دقیقه شروع کنید. آقای امیری تصویرتون باز الان نیازی نیست، میسودی کافیه. خب در مورد ترور و خشونت یک مطلب داشته باشیم. لطفا 4 دقیقه من شروع بشه تا من خارج از وقت، 4 دقیقه رو شروع کنی تا من خارج از وقت خودم صحبت نکنم بعد آقای سلیمانی در واقع مدعی بشن و در قسمت گذشته هیچ مطالبی در مورد قسمت گذشته طرح نخواهیم کرد تا ایشون هم دوباره ناراحت نشن. خب 4 دقیقه من شروع شد. خب لطفا 4 دقیقه رو شروع کنید، من نمیخوام خارج از وقت مطالبی رو ارائه بدم. فقط یادتون باشه آقای سلیمانی، تریبون آزاد 1 ساعته، تریبون آزاد 1 ساعته. شما از الان 40 دقیقه وقت ما داریم تا پایان برنامه. 3 تا 4 دقیقه در اختیار شما، 3 تا 4 دقیقه در اختیار من، یا میتونیم 4 تا 4 دقیقه شما، 4 تا 4 دقیقه من. بیشتر از این دیگه نمیشه، این توقع نداشته شما از الان فکرش رو بکنید. جنبندی بعد از پایان ساعت دیگه جنبندی نمیشه. وقتی من گفتم پایان خداحافظی، برای خداحافظی در عرض 20 ثانیه فقط جمع کنید لطفا. خب 4 دقیقه آماده شد اتاق فرمان؟ اتاق فرمان. خب شروع کنید. طبیعت حال اینه که در طول تاریخ بشر انسان‌ها با جنایات متعددی یا با موارد غیر اخلاقی متعدد مواجه می‌شدند و ربطی به دین ایمان هم نداشت. مثلا مثل استالین و لنین و ماو و غیره، جنایاتی بالغ بر 150-160 میلیون به جرم این که دین گفتن افیون جامعه است حمله کردن و انسان‌ها رو کشتن، زنان و دختران و پیر و جوان رو به قتل عام کردن. در موارد اینجنینی حتی مثلا در کشورهای اروپایی یک سری افراد تروریست‌ها کشته می‌شن و این شخص اگر موارد ما قبلش علت این که چرا کشته شدن رو مطرح بکنه، بگه که ببینید در انگلستان در فلان کشور اروپایی این گونه تروریست‌ها کشته شدن، برای چی کشته شدن، نگه، خب طبیعت حال اینه که برنده میدان خواهد شد. جورج فلوید دیدیم در آمریکا توسط پلیس آمریکا کشته شد، اما قانون اون آمریکا اینو اجازه رو نمیده و محکوم میکنه. موارد اینچنینی در تاریخ زیاد وجود داره. اسلام هم طبیعت حال اینه که در وقت جنگ قوانین مخصوص به جنگه. در وقت جنگ اگر شخص مثلا فرض بفرمایید، حالا من خطاب آقای سلیمانی نمیگم که ناراحت نشه، فرض بفرمایید شخصی فرزندش رو میفرسته برای آموزش نظامی، بعد از آموزش نظامی که میبینید برمیگرده لباس ابریشمی پوشیده، دمپایی مثلا پاشه و داره شلوول راه میره، میگم آقا من که این فرستاده بودم آموزش نظامی که در واقع قوی میاد برگرده، الان میبینم شلوول برگشته. خب طبیعت حال این در آموزش نظامی بس در واقع رزم جنگی تعلیم داده میشه و بایستی یک انسان سخت گوش باشه، نه اینکه مثلا بره و تعلیم خیلی پیش بافتاده بهش بدن. به همین خاطر این مسائل در اسلام هم یک قانون متکامل و مدرن و شیک که همه جوانب حیات رو در بر گرفته، برای مسائل اقتصادی به صورت مفصل مطالب ارائه داده، برای مسائل اجتماعی به صورت مفصل مطالب ارائه داده. مثلا گفته آقا یک شخص حق نداره با مادرش رابطه داشته باشه، ازدواج بکنه با مادرش، یا با دخترش رابطه داشته باشه، با خواهرش رابطه داشته باشه. البته در این قضیه خدا ناباوران هیچ حد و مرزی
وجود نداره. یک شخص شاید بتونه از نظر خدانماوران با خواهر و مادر و فرزند خودش رابطه برقرار بکنه. خب قانونی چون نیست دیگه، ولی اسلام برای این قانون گذاشته. یا در مسائل سیاسی اداره مملکت قانون گذاشته، یا برای مسائل وقت جنگ قانون گذاشته. و این مسائل است خود در وقت جنگ طبیعت حال اینه که میگه وقتی روبرو شدید با دشمن به اونها رحم نکنید. رحم برای کی؟ زمانی که شما با مستضعفین، با فقرا در وقت غیر جنگ با اونها در واقع روبرو شدید به اونها رحم کنید. یا رسول الله صلی الله علیه و آله و ابوبکر و عمر، ابوبکر رضی الله عنه و سایه‌های عشره ابوبکر معروفه، میگه در وقت جنگ وارد صومعه نشید، پیرمردی رو به قتل نرسونید، پیرزنی رو به قتل نرسونید، کودکی رو به قتل نرسونید. و توصیه ها و وصایای متعدد که نشون میده یک سیستم بسیار مدرن و متکامل هست. من به همین اندازه اکتفا میکنم. آقای سلیمانی فرصت در اختیار شماست. من یک دقیقه خودم رو نادیده میگیرم و مطالب آقای سلیمانی رو میشنویم. خب من درود عرض میکنم دوباره خدمت شما و همه بینندگان عزیز شبکه کلمه. موضوع ترور و تروریسم امروزه یکی از موضوعات بسیار مهم جهان ماست، طبیعتا نیازمند بررسی بسیار دقیقی است. اینکه آیا یک مسلمان که دست به ترور میزند کاری رو خودسرانه انجام میده یا علوه در اسوه یا الگوی حسنه ای داره. طبیعتا غیر مسلمانان هم دست به ترور زدند، اما موضوع این است که اون رو خودسرانه انجام میدن یا یک اسوه و الگو دارن. ببینید جناب هاشمی، طبیعتا واژه ترور یک معنای گسترده‌ای داره که از ترس هم میآید، همان گونه که پیامبر اسلام فرموده است النصر بالرعب، یعنی یکی از مختصات و ویژگی هایی که به من داده شده است رعب و وحشتی است که من در دل دیگران میاندازم، که در صحیح بخاری هم آمده. در آیات متعددی مثل آیه 60 سوره انفال هم ارهاب به کار رفته، یعنی بیایید نیروهای خودتون رو به قدری قوی کنید که دیگران از شما بترسند. به هر حال اما ما واژه‌ای داریم یعنی کشتن یا غافل کشی یا از روی نادانسته بودن شخص او رو بکشید، که به معنای فتک یا کلمه فتک که به معنای حالا نفس کشتن هست در صحیح بخاری بابی باز کرده، یعنی در جلد سوم یک بابی باز کرده به نام باب فتک. حتی کشتن مشرک در خواب رو بخاری آمده و یک باب باز کرده. حالا این کسان چه کسانی بودن این افراد؟ ما در میان اونها شعرا رو میبینیم، یعنی کسانی که اصلا در میدان جنگ نبودن، مثل اسماء بنت مروان، مثل سلام ابن ابوالحقیق، مثل افرادی مثل اسیر ابن رزام یا حتی کعب ابن اشرف. اینا شعرایی بودن که اصلا در میدان جنگ نبودن. پیامبر عده‌ای رو مأمور میکنه، مثل محمد ابن مسلمه، مثل عبدالله ابن رواحه، مثل عبدالله ابن انیس، و اینها میرون کیلومترها دورتر مردم رو در خواب میکشن. در واقع این نوع ترور کردن ها در میدان جنگ نبوده که شما میفرمایید اینها در میدان جنگ رخ داده. افراد زیادی در امریکا، انگلستان یا جای دیگه کشته میشوند توسط یک شخص، پلیس یا افراد دیگه، کاملا درسته، اما اونها خودسرانه انجام میدن، جامعه تاییدش نمیکنه. اما اگر یک مسلمان چنین کنه میگوییم چرا چنین کردی؟ میگوید قال الله تعالی، قال رسول الله چنین گفته است که من باید این کار رو انجام بدم. بنابراین رفتار من در جلسه پیشینم عرض کردم، رفت منطقی باید برقرار باشه. یعنی اگر من یک رفتاری رو انجام میدم خودسرانه، این رفتار نمیتواند برای من الگو باشه. شما میفرمایید ماو، استالین یا دیگران که خدا ناباور بودن افرادی رو کشتن. بنده هم تایید میکنم بسیاری از افراد رو کشتن، اما ما میگیم اونها غلط کردن چنین کردن. اما شما زمانی که پیامبر اسلام کشت میگویید چه خوب که چنین کرد. من هم میکنم، یعنی شما نمیگویید ایشان اشتباه کرده که مخالفین خودش رو دستور داده بکشن. ببینید شما میگید اونها شعرا بودن، ما رو مثلا توهین میکردن. خب شما هم شعرایی داشتید. مگر حسان ابن ثابت شما به شعرای مشرکان یا به دیگران هجو نمیکرد؟ مگر کعب ابن مالک چنین نمیکرد؟ عبدالله ابن رواحه چنین نمیکردن؟ انواع و اقسام دشنام ها را میدادن، یعنی متقابل بود. اما مسئله ترور کردن یا حزب مخالفین چیزی بود که پیامبر اسلام اون رو به شکل سیستماتیک آورد و مورخین جهان اسلام میگفتن اوس و خزرج رقابت میکردن، یعنی اگر دیدن که کسی کعب ابن اشرف رو کشت، اوسیان هم گفتن بله ما هم برویم فلانی رو بکشیم. دقت بفرمایید، این رفتاری است که تبدیل میشه به الگو، وگرنه رفتار ناپسند رو ما میگیم ناپسنده، چه استالین باشه چه ماو باشه اصلا فرقی نمیکنه. مشکل در پذیرش اشتباه است که شما چون این پذیرشی رو ندارید و نمیپذیرید. اینکه یک شخصی با خواهر و مادرش رابطه داره، چه کسی چون این چیزی رو گفته؟ اتفاقا عقد ازدواج دخترمو پسرمو یا نزدیکان رو که شما دارید ما کاملا اون رو رد میکنیم به خاطر عواقب بدی که شده. آقای سلیمانی وقتتون تمام شد. این مطلب که چه کسی، یعنی میگید که جایز نیست، حرام ازدواج با مادر و خواهر دختر، برای چی باید حرام باشه از دیدگاه خدا ناباوران یا خدا نشناسان؟ اینو من منتظر پاسخ هستم در فرصت خود. این پاسخ بدید برای چی؟ خدایی که وجود نداره، احکامی هم که شما ندارید، هر بقول هر کجا شب شد منزل.
این من دوست دارم اینو برای چی نبایستی خدا ناباور یا خدا نشناس با مادرش ازدواج کنه؟ برای چی؟ دلیلش یعنی با چه حقی شما من میکنید؟ فرض کنید یک مادر با فرزند خودش بهش علاقه داره یا فرزند همینطور متقابل هست، از دیدگاه خدا نشناس برای چی؟ این یادتون باشه من برای حالا شما گفتید خداوند دستور داده که آقا ترور کنید، غافلگیرانه دیگه. یک آیه از قرآن ارائه بدید، این وقت من آقا برای شما یک آیه از قرآن که خداوند گفت آقا غافلگیرانه ترور کنید. بعد سراغ حدیث میریم. بفرمایید آقای سلیمانی. بله، من ابتدا عرض کنم ببینید چرا باید ازدواج میان محارم در واقع ما قبول نداریم؟ به دلیل مسئله ژنتیکه آقای هاشمی. ببینید ما طبق اصول دیدیم وقتی دو نفری که با هم نزدیک هستن ازدواج میکنن، فرزندان اونها ممکن است به دلایل مختلف بگید آقا ما فرزند نمیخوایم، آقا فرزنددار نمیشیم، فقط میخوان ارتباط با هم داشته باشن، ارتباط عاطفی، میگه فرزنددار نمیخوایم بشیم. حالا اصلا چون چیزی نیست، ببینید جناب هاشمی، خب حالا شو یک دستورالعمل باید شد نیست، اجازه بفرمایید جناب هاشمی، برای چی به این قانونی که نیست؟ خب اجازه بدید شما فرمودید، الان بذارید من جواب بدم. قانون ما این است که کسی که صاحب فرزند میخواهد بشود یا نمیشود، این آزادی رو داره که شخص مقابل خودش رو به ازدواج برگزینه. اما در درون خود همین افراد هم با توجه به فرهنگ ها یک ممانعتی هست. الان شما در خود اروپا نگاه بکنید، ازدواج پسر عمو و دختر عمو مذمومه. به چه دلیل مذمومه؟ نوع فرهنگ اینجاست. اما شما میفهمید عقد این دو رو در آسمان ها بستن. حالا شیعه مثال میزند علی و فاطمه، کاری به این مسئله نداره. آقای سلیمانی بسیاری از ازدواج اجازه بفرمایید جناب هاشمی میکنم. آقای سلیمانی برای اینکه سر پسر اجازه بفرمایید جناب هاشمی خانم و دختر هم برای ببخشید آقای سلیمانی نمیخوام برای اینکه از پاسخ سوال رو بی این که به چه حقی شما میگید حق نداره این شخص خدا ناباور با مادرش ازدواج کنه و فرزندارم نمیشن مثلا و بگن مانع فرزند بشید یا به هر صورت فرزندی نباشه که مشکل ژنتیکی پیش بیاد، برای چی شما مانع میشید؟ به خاطر اینکه عقلن برای ما مذمومه. ما وقتی یاد گرفتیم که مال دیگران رو نباید دزدید، حالا چه به عنوان غنیمت چه به عنوان چیز دیگر، شما میگید نخیر چیز خوبی است. بنده عرضم اینه عقلن مذمومه. شما میفرمایید که چرا؟ بنده میگم عقل. ببینید ما میگیم وحی نمیتوانه برای شما جایز نمیدونه، عقل اون یکی دیگه میگه آقا عقل من خیلی چیز خوبی میدونه. چون عقل شما میگه خوبه، عقل من خوبه. ببینید عقل جناب هاشمی، عقل شخص دیگری این رو ممکن قبول بکنه. ما یک اصلی داریم و آن این است که ما به اکثریت احترام میگذاریم، نه اینکه یک نفر برای ما تعیین تکلیف بکنه. ببینید اگر در یک جامعه 90% مردم بگویند ازدواج میان پسر و مادر او جایز است، بنده حرفی ندارم، میتونه انجام بدن، اما بنده انجام نخواهم داد. دقت بفرمایید، این فرق رو با شما بگذارید. نکته دوم، شما میفرمایید خداوند گفته ترور کنید، در یک آیه به من بدید. جناب هاشمی مگر بلد. شما سنت محمد رو به عنوان اطیع و رسول نداری؟ به عنوان اسوه حسنه در آیه 21 سوره اعراف. پس آیه قرآن اجازه وجود بفرمایید. نداره، حالا سنت رسول الله. حالا بریم سراغ سنت رسول الله. رسول الله. چون یک حدیث بیارید که رسول الله گفته ترور کنید، غافل گیران ترور کنید. افراد شما زحمت که دشمن نباشند و جنگی نباشند. اجازه بفرمایید. خب. جلد سوم صحیح بخاری رو بیاورید. خب. اشاره کرده است باب کشتن مشرک در خواب. اون رو بیاورید. بله. به صرف شرک باید کشته بشه، درسته؟ بفرمایید. بله، همون باب رو آورده به ترور عبل حقیق پرداخته. اون رو لحظه دمت بکنید. یک لحظه باب چی گفتید؟ بله. شماره بابش رو یادم نیست، اما اون باب عنوانش همینه، باب کشتن مشرک در خواب. قتل المشرک فی النوم دیگه، درسته؟ فی النوم. بله بله، ببینید باب فتح هم هست که در واقع بالای اون کردم تصویر. اینها رو چون به مدت مفز عرض میکنم، خب بالاخره بایستی خب حدیث 3022 فرمودی، درسته؟ بله، متنشو بفرمایید. عنوانش از شما دقت بکنید، کشتن مشرک در خواب. آیا ایشون در میدان جنگ بوده؟ نه. حالا یه سوال تصویر نمایش بدید. المشرک این الفلام برای دکور اومده یا بار معنایی داده به کلمه مشرک؟ جناب هاشمی عزیز من، ببینید نوشته در خواب، شما میگید در میدان جنگ. سوال من بحث سوال من رو نه، خب برای اینکه شما نمیدونید الفلامی که گرفت مشرک، سوال الفلام این الفلام میخوام من برات توضیح بدم خدمت، برای همه مشرکان. خب نه، حالا اجازه بدید من خدمت توضیح بدم. ببینید میگن که این قلم
یعنی الف لام گرفته، شناخته شده هست، یا همان قلم شناخته شده است. اما وقتی میگن قلمی را، دیگه هر قلمی میشه، اما همان قلم نه، یک قلم مشخص میشه. المشرک الف لام که گرفت، اون مشرک عام خارج میشه، مشرکی که در ذهن هست یک دشمن جنگی. وقت جنگش، وقتی دشمن جنگی تو نه در خواب، هر کجا که باشه، شما بایستی دشمن، مثل کشورهای اروپایی و آمریکایی، مگر دیگه فرض کنید چه بگم، موارد زیادی پیش اومده. خب مثلا فرض کنید دوش آمریکا که وقتی میخواست بن لادن رو به قتل برسونه، گفت نه صبر میکنم تا بیدار بشه بعد بزنیمش. نه، میگه باید بزن، سر شب و روز دیگه نمیشناسه. قد المشرک این و من به شما حق میدم آقای سلیمانی، نه اینکه شما، خیلی های دیگه این الف لام ها و این قواعد عربی رو در نظر نمیگیرن و فکر میکنن که مثلا آقا دیگه شاهکار کردن. دقت فرمودید؟ حالا بله، در چنین شرایطی اسلام اومده که گفته دشمنان جنگی رو حتما به قتل برسونید، اگر نرسونید اونها شما رو به قتل میرسونن. حالا بفرمایید سنت دیگری از رسول الله ندارید که اینو تایید بکنه که بگه آقا مشرک رو بکشید؟ بله جناب باشه، بله. ببینید من بارها حدیثم همینطوره، من حدیث جلو روم هست، در این حدیث هیچی نیومده که مشرک رو بکشید که رسول الله گفته باشه مشرک رو بکشید. این برداشت صحیح امام بخاری که البته با الف لام المشرک. حالا بفرمایید. بله، اون الف و لام رو توجه کردید اما در خواب رو توجه نفرمودید، درسته؟ خب نایم، حالا مشرک در خواب، اون دشمن بله. جنگی در خواب باشه، سر صفحه غذا باشه، هر کجا میخواد باشه. نه نه. بله بزرگوار، دقت بفرمایید، خواهش بله. میکنم از شما. بله، نه بنده بله. بچه هستم، نه شما کودکی، جناب هاشمی عزیز. ببینید دقیقاً یک با پایین تر از آن رو اشاره کرده الفت به اهل الحرب، یک با پایین تر از اون که ترور کعبه اشرف رو گفته. حالا دقت بفرمایید همون رو. خب فرق این دو چیز، اون اهل الحرب معنی چی میشه آقای سلیمانی؟ این الفت کو به اهل الحرب معناش میتونید ترجمه کنید؟ بله، این اهل الحرب یعنی چی؟ بله آقا، یک لحظه گوش بدید حرف من. من منظورم این است که شما وقتی میگید اون الف و لام مشرک، یعنی در میدان جنگ با این کلمه اهل حرب که آمده، پس چه فرقی کرده که بخاری اینو جدا کرده؟ پس ببینید این دو با هم فرق داره. این اومده من خدمتتون توضیح بدم، یعنی هم میتوان کسی، اجازه بفرمایید، یعنی هم میتوان کسی رو که اهل حرب هست کشت، هم میتوان مشرکی که در خواب هست رو کشت. اگر نه، اگر هر دو یک معنا رو میداد، یعنی هر دو در میدان جنگ بودن، خب دیگه چه نیازی بود که دو تا باب جدا باز بشه؟ بفرمایید. من دوباره خدمتتون توضیح، این الف لام المشرک پس برای چیه؟ یعنی توضیح بدین این تعریف برای چی تعریف کرده؟ همه مشرکین تعریف کی نیستن؟ جناب هاشمی، بله ما وقتی میگیم الرجال، بله. الرجال قوامون علی النساء، این الف و لام چیست؟ یعنی همه مردان بر همه آفرین. زنان سرپرستن. المشرک آفرین. به معنای که تمامی مشرکان رو میتوان در خواب کشت، یعنی یک نمونه میآورد یک بار. اون الف و لام الرجالی است که تشکیل خانواده دادن، نه همه الرجال. و من از تشکر میکنم از این سوال، و این نشون داره سلیمانی عزیز که شما دنبال حقیقت هستید. اون الرجال اول اشاره خیلی خوبی کردید، مردانی که خانواده تشکیل دادن و نه عموم مردان. خیلی ممنونم بابت تر این قضیه. این الف لام المشرک رو خوش کال نداره، شما توضیح بدید این الف لام برای چی اومده آقای. و خیلی جالب، الفت کو به اهل الحرب، خودت اهل الحربش هم میگی. حالا اون المشرک الف لام عزیز اهل حرب، جناب هاشمی ببینید اهل حرب رو هم آورده امام بخاری، درسته؟ پس آن کلمه‌ای که در بالا اشاره کرده مشرک رو در خواب میتوان کشت، در میدان جنگ نیست، این فقط یک شخص مشرکی است که مسلمان خوابه. این اون در وقت خوابه، این در وقتی که بیداره و در واقع شما ترورش بکنید، دشمن جنگی که خواب نیست، بیداره، اون نه در وقت خوابه. چون شما شاید این دقت نفرمودید، اسلام ما ریز حتی در وقت عطسه دهن رو بگیرید و الحمدلله بگید. این نمیتونه بگه بس خمیازه چه فرقی میکنه با عطسه، نه. این آیا در وقت خواب میشه دشمن جنگی رو در وقت خواب کشت؟ میگه بله، امام بخاری میشه کشت. حالا آیا در وقت جنگ میشه غافلگیرانه بیدار خواب نیست میشه ترورش کرد؟ میگه اگر دشمن جنگی باشه میشه این کار انجام داد. حالا من الف لام مشرک رو از شما توضیحش میخوام، شما توضیح نمیتونید بدید. بعدم میگم که عصبانی و خشمگین میشه که اینا کراوات بندن و الف بله. جناب هاشمی این بله. الف لام بله. جنس است، یعنی شما میتوانید هر جنس مشرکی رو در خواب بکشید، مثل الرجال النساء. پس خب حالا میدونید که بیگدار با روایت آقای سلیمانی عزیز، روایت رو میدونید که بیگدار، خواهش میدونید که بیگدار با جدید المشرک الف لام جنس است، درسته؟ بله. خب حالا بهتون خدمت عرض کنم،
خداوند در قرآن میفرماد و این احد من المشرکین استجارک فاجره حتی یسمع کلام الله ثم ابلغه مأمنه ذلک بانهم قوم لا يعلمون. اگر یکی از مشرکین خواست به سخن خدا گوش بده، اون فرصت رو در اختیار خدا بذارید. آیه قرآنه، حالا فهمیدید که اون الف لام جنس نیست و احادیث زیادی در این باره است. آیه سلیمانی، من احساس میکنم شما در این باره مطالعاتتون اندکه و در این باره مطالعه، حالا حدیث پیامبر، این امام بخاری گفته، نظرم فرض بر این که آقا این اسم عنوان بخاریه، حالا حدیث پیامبر رو ارائه بده لطفا. خب بفرمایید شما جلوتون لپتاپ، اشاره میکنه سلام ابن ابی الحقیق خب. زمانی که مسلمان رو رفتن در خواب کشتن. خب تصویر میبینیم با هم دیگه که در خواب کشتن. اما تصویر نماش بدید حدیث. ببینید من این رو خدمت شما که گفتید بخونید، باشه چشم. باب هم نگاه کن، باب قتل المشرک النائم، الف لام داره که چون گفتن الف لام جنس هست. خب زیاد مهم نیست این قضیه. میریم سراغ حدیث 3022. اگر نیست بگید نیست تا حدیث دیگری براتون بخونم. من حدیث رو میخونم. میگه قال بعث رسول الله صلی الله علیه وسلم رهطا من الانصار الى ابي رافع ليقتله. میگه رسول الله شخصی رو، گروهی از انصار فرستاد به ابی رافع تا ابی رافع رو به قتل برسونن. فانطلق رجل منهم در کجا بوده؟ آقای هاشمی ابی رافع در کدوم قسمت مدینه بوده؟ ابو رافع. حالا ادامه قصه میگه لابد کجا بوده الان. نه اجازه بفرمایید، اگر اجازه بدید. اتفاقا خیلی مهمه، ابو رافع در کدوم قسمت بوده؟ خب در حصن خودش بوده، در قلعه خودش، در جای خودش، در خونه خودش. قلعهش کجا بوده؟ قلعهش من اطلاعی ندارم کجا... دقیقا در کدوم منطقه از در شمال بوده. جنوب شرق غرب. بله میدونم. ببینید میدونم اطلاع ندارید، کاملا میپذیرم. در خیبر بوده، یعنی کیلومترها کجا بوده؟ کیلومترها دورتر از مدینه. یعنی ببینید اوشا این کیلومترها دورتر از مدینه، این کیلومترها دورتر از مدینه، شما که از کجا داری نقل میکنید که کیلومترها دورتر از مدینه بوده؟ مورخین جهان اسلام آوردن در خیبر بوده. کدوم ابو رافع؟ یه مورخین جهان اسلام بیارید که گفته بوده کیلومترها کجاست. این کجاست؟ ابن هشام. متنش سیری ابن هشام. خب متنش از کجا بیارم براتون تا ارسال کنم؟ شما دقت بفرمایید تمام این کتابات در مغازه دارم. میدونید با این همه با این همه ابهات و عظمت که شما گفتید، من فکر کنم شما هم میفهمید. حالا زیاد قضیه مال در خیبر، چشم در خیبر که شما میگید، اجازه میدید من آدرس به شما میدم. جناب ببینید پس ایشون در خیبر بوده، تاریخ تبری بخون، تاریخ تبری بخون که در مدینه بوده. حالا کجاست تاریخ تبری؟ میام بخون. میگم برام بخون کجا سری ابن هشام. میگه نه خیر، من آدرس دادم دیگه، پیدا کردنش با خودت. حالا منم میام تاریخ تبری میام. ببین آقای سلیمان، برای که به نتیجه برسیم، شما آدرستون اینطوری است. به هر صورت حالا مهم اینه که رسول الله گفته این رو برید به قتل برسونید، ابو رافع را به قتل برسونید و طبیعت عالی، یک دشمن جنگی 100 درصد به قتل میرسه، مدال در گردنش نمیذارن. در میدان جنگ رفتن. بعد بفرم دشمن جنگیه، میدان جنگ باشه یا نباشه دشمن جنگی کشته میشه. آقا مگر این بن لادن در بله. میدان جنگ بود؟ آقا زدن کشتنش. مهم نیست این دشمن جنگی باشه نباشه، تروریست بله. یا بفرمید. دشمن جنگی هر کجا باشه کشته میشه. آقای سلیمانی میگه که رسول الله که تایید میکنه تروریست در اسلام هست، خودش هم یک پوان مثبت. چی؟ اگر چی در اسلام هست پوان مثبتیه؟ همین که در واقع تمام بحثمون همین بود، چون بسیاری معتقد هستن اساسا در اسلام ترور وجود نداره. همین که شما اقرار میکنید که ترور در اسلام هست، همین خودش یک پوان مثبتی است. ممنونم از لطف شما. مگر آمریکا بن لادن رو ترور نکرد؟ کارش اشتباه بود به نظر بله. شما آمریکا که بن لادن رو ترور بله. کارش اشتباه بود؟ اشتباه بود بله، باید در میدان جنگ کشته بشود. باید در میدان جنگ کشته بشود. خیلی جالب. باید در میدان جنگ کشته بشه. کشورهای اروپایی، پس کشورهای اروپایی که مثلا یک سری تروریست رو مثلا به خانه هاشون حمله میکنن، بعد تو خونهشون میکشنشون، هم اشتباه دیگه از نظر شما، درسته؟ ببینید اونا در کشور خودشون بودن. من بایستی در میدان جنگ بیان. اگر میدان جنگ نباشه دیگه کشتنشون بله. درست نیست دیگه، درسته؟ نه بحث خیلی جالب. بله تروره، این تروره. این میشود ترور. آره. یعنی شما بایستی منتظر باشید که ایشون به میدان جنگ بره. اگر میدان جنگ نرفت بذار هر چقدر میخواد انسان بکشه بکشه. حالا میخواد هزار نفر بکشه تو بکشه. آقا ببخشید شما باید بیاید میدان جنگ. خب میدان جنگ نمیاد داره آدما رو میکشه تو کوچه و خیابون، هیچ خود از آدم رو میکشه. میگه نه خیر، ما اینو حق نداریم بکشیمش تا بکشه آدم. میکشه و میره خونه، میکشه و میره خونه، یا اصلا پشت بوم خونه تکتیرانداز تیرانداز هی میکشه هی میکشه هی میکشه. این قانون خدا ناباوران، اگر این قانون خیلی عجیب و غریبه. این اوج انتشار ناامنی است. بایست مقتل الموزی قبل ان یوزی، یک موجود آزاردهنده رو قبل از اینکه آزار بده بگین چه تدبیری است. آقای سلیمانی به هر صورت میریم حدیثی که شما ارائه دادید. در این حدیث کجا رسول الله گفته برید اینو در خواب بکشید؟ حدیث بفرمایید بخونید.
من میخوام باش. بعث رسول الله صلی الله علیه و آله رحمه من الانصار الى ابي رافع ليقتلوا فانطلق رجل منهم فدخل حصنهم قال فدخلت في مربط دواب لهم قال واغلقوا باب الحصن ثم انهم فقدوا حمارا لهم فخرجوا يطلبونه فخرجت في من خرج اريهم انني اطلبه معهم فوجدوا الحمار فدخلوا ودخلت واغلقوا باب الحصن ليلا فوضعوه المفاتيح في كوة حيث اراها فلما ناموا اخذت المفاتيح وفتحت باب الحصن ثم دخلت عليه فقلت يا ابا رافع فأجابني فتعمدت الصوت فضربته فصاح فخرجت ثم جئت ثم رجع كأني مغيث فقلت يا أبا رافع وغيت صوتي فقال ما لك لأمك الويل قلت ما شأنك قال لا أدري من دخل علي فضربني قال فوضعت سيفي في بطنه ثم تحاملت عليه حتى قرع العظم ثم خرجت وأنا دهش فأتيت سلما لهم لأنزل منه فوقعت فوثئت رجلي فخرجت إلى أصحابي فقلت ما أنا ببارح حتى أسمع الناعية فما برحت حتى سمعت نعايا أبي رافع تاجر أهل حجاز قال فقمت وما بي قلبة حتى أتينا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرناه إن بايون حديث هذا فرمت كجا رسول الله قفت إنه در خواب بكشيد كجا رسول الله قفت در خواب بكشيد آره جناب هاشمی عنوان حدیث رو شما یک بار خوندید بفرمایید یه بار که حدیث رو بخونید عنوان حدیث نیست اون عنوان باب آقای سلیمانی امام بخاری آقا جان عنوان باب هم باشه یعنی شما میتوانید آقا من رسول الله شما میگه رسول الله من امام بخاری آقا امام بخاری اشتباه کرده بالفرض اگر امام بخاری ما که اشتباه کرده اجازه بفرمایید آقای سلیمانی چون با نظر شما مخالفه اشتباه کرده الف لام مشرک خدمت توضیح دادم که شما نخواستید متوجه بشید فرض میگم فرض برای اینکه آقا امام بخاری شما میگه رسول الله من الان دنبال حدیث رسول الله شما اول بفرمایید رسول الله کجا گفته آدم رو در خواب بکشید تا ما اگر پیدا نشد دیگه میریم سراغ بخاری حالا رسول الله دارید و ندارید آه؟ جناب هاشمی یک دقیقه به بنده فرصت میدید دو دقیقه برای شما ببینید خواهش میکنم ببینید وقتی پیامبر اسلام اشخاصی رو میفرستاد به اونها اجازه میداد شخص رو بکشن چه در خواب چه حتی با دروغ یعنی ایشون میگفت افرادی که میرن حتی در بخاری شما هم آمده که شما میتوانید برای اینکه اون شخص رو اجازه بفرمایید اون شخص رو حالا به نوعی علاقش رو جذب کنید یا تو دروغ هم بگید شما میفهمید چرا گفته خب ببینید رفتارشون مشخصه که مورد تایید پیامبر بوده یعنی تقریری که ما میگوییم در سنت محمد همین مطلبه یعنی ایشان چه شخصی میآمد حرفی میزد ایشون سکوت هم میکرد این به معنای رضایت بود برای همین درمانی میشه به قانون موضوع خارج نشیم کجا رسول الله گفته یک انسان را در خواب بکشید آقای سلیمانی لطفا موضوع را منحرف نفرمایید خواهش میکنم التماستون میکنم کجاست آقا رسول الله فرموده باشه اون را در خواب اشکال نداره پیشکش کجا یک جمعی از صحابی اومدن به رسول الله بگن که آقا من این را در خواب کشتیم بر رسول الله به به کار خوبی کرد یا اصلا نگه ساکت بشه بگه که هیچ این ما دنبال این میگردیم آقای سلیمانی اگر ندارید بگید ندارم اشکال نداره ما میریم سراغ موضوع بعد جناب هاشمی ببینید شما بر فرض مثال بنده بگویم که پیامبر اسلام گفت زن و کودک رو بکشید در حالی که میدانم در تاریخ چندین بار پیامبر اسلام این رو منع کرده خب این مشخص است اما زمانی که پیامبر اسلام به شکل مطلق دستور میدهد بروید بکشید حتی شده دروغ هم ببندید و آنها میرون و میکشن این دلیل برای این سوال که من کرده شما گفتید که پیامبر دستور داده که انسان را در خواب به قتل برسانید کجاست آقای سلیمانی شاید فراموش کردید موضوعی که خودت شروع کردی منم نرفتم سراغ اجازه موضوع اجازه بدید جناب هاشمی من فکر می‌کنم باید اجازه من نه آقای سلیمانی مثلا بفرمایید شما ناراحت نشید خشمگین نشید شما بفرمایید کجا رسول الله گفته انسان را در خواب به قتل برسانید خواهش می‌کنم التماستون می‌کنم این موضوعی که خودتون طرح کردید رو پاسخ بدید یا بگید من ندارید اشکال نداره بگید من دلیل ندارم میگم آقا ارفاق بش بدید بره سراغ موضوع بعد خب دقت بفهمید جناب هاشمی بله بحث بله بر این بود که شما فرمودید ما کسانی رو ترور میکنیم که در میدان جنگ باشن این لفظ میدان جنگ رو شما به کار برید اجازه بفرمایید
بنده شاهد نقض دشمنان جنگی نه میدان جنگ کارم شما آقای سلیمانی ببخشید من میدان جنگ نگفتم من گفتم دشمنان جنگی همه جا کشته میشن دشمنان جنگی در هر کجا که باشن که شما گفتید میدان جنگ تعبیر شما بود که گفتی نه هر کسی تروریست بایستی حتما تشریف ببره میدان جنگ بعد اونجا بکشیمش گفتم نه خیر تروریست هر کجا پیدا بکنن بایستی کشته بشه چه اطلاع داشته باشه اطلاع داشته نداشته باشه اما شما گفتید که پیامبر شما قال الله گفتید قال الله و قال الرسول که هر کجا مشرک در خواب را بایستی کشت گفتیم قال الله کجاست گفت آقا قرآن شما میگه اطیع الرسول گفتیم قال این اطیع الرسول کجاست گفت آقا امام بخاری این مطلب گفت گفت آقا امام بخاری خواه گفته آقا ایج رسول الله کجا گفته رسول الله ما سراغ هم آقای سلیمانی خواهش میکنم ازتون کجا جناب هاشمی من یک سوال پرسم جناب هاشمی من یک سوال میپرسم به بنده پاسخ روشن بده فرض کنید در محضر پیامبر اسلام از یک مسئله صحبت شد ایشان سکوت کردن آیا این سکوت علامت انجام است یا من علامت تاییده بهش تقریر گفته میشه حالا همین بسیار عالی اجازه بفرمایید همین که این خب ببینید همینجا خودتون محکوم شدید زمانی که این افراد برمیگردن چون منعی وجود نداشت و به پیامبر اشاره میکنه و پیامبر به اونها میگوید که حتی شمشیر رو میبینه و تایید میکنه این نشان میدهد که من نکرده است بنابراین چون من نکرده جواز او هم داره حالا با همین مطلب به نظر شما قاعده فقهی این ابو رافع خواب بود میدونید این حدیث نشون میده که ابو رافع خواب نبوده چرا باجبی من فقط خوشم اومد از این که همین که فرمودید رسول کجا گفته با یک سوال تازه اول کجا هنوز خوشی ندیدید خوشیاتون در راه آقای سلیمانی این حدیث اونم اشکال نداره این حدیثی که شما بهش استناد کردید که رسول الله میگه تقریر کرده میگه فقلت یا ابا رافع فعجابنی من صدا زدم ابا رافع جواب من داد یه خواب بلند شد از خواب بلند شد از خواب خب پس بیدار بوده دیگه پس بلند شده خواب نبوده خب تمام شد وقتی بیدار شد تمام شد میتونستن بیدارش نکنن بکشنش پس بیدار بوده پس نگید خواب بوده بله پس امام بخاری اشتباه کرده حالا بگذاریم از این بحث خب حالا پس نه شما پس رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیثی پیدا نکردید پس من این تشکر یعنی میکنم از شما آقای سلیمانی عزیز که بحث رسول الله رو مثلا انجام حالا گفتید وجود نداره بعد اون قال رسول الله وجود نداره حالا میریم سراغ قال البخاری دوست دارین الان بریم سراغ قال البخاری یا نه رسول الله هنوز چون پرونده رسول الله هنوز باز اگر میخواهید ارائه بدید خیلی خوبه اگر ندارید اجازه بدید بریم سراغ بخاری و غیر بخاری من عرض کردم سکوت پیامبر علامت رضاست شما فرمودید بله پس در واقع برای ابو رافع بیدار بود خواب بکشت حالا ما در تاریخ اسلام داریم بله ما در تاریخ اسلام هم داریم که اسماء بنت مروان زن شاعری بود که در خواب کشته شد خب تاریخ حالا میریم سراغ اسماء بنت مروان پس این مسئله ابو رافع الحمدلله بسته شد و حضرت عالی در این بار دلیلی رو ارائه نفرمودید و وقتی گفتم که ابو رافع از خواب بیدارش کردن بیدار شد بعد به هر صورت ترور شد این دیگه الحمدلله تموم شد این موضوع بیدارش کردن حالا بریم سراغ این جناب هاشمی بله فرمودی از خواب بیدارش کردن خب دیگه حرف دیگه ای نیست بریم حالا سراغ بعدی خب تمام شد دیگه حرف دیگه نیست دیگه پس خواب نبوده میتونستن چرا بیدارش بکنن میرفتن تو خواب میکشتنش چرا بیدارش بکنن چرا بیدارش بکنن؟ نه. چون محل اون رو نمیشناختن نمیدانست شب تاریک بوده جناب آقای رفتن وارد خونه شدن پیداش کردن کجا گفت محلش رو نمیدونستن کجاست که محلش رو ببینید وقتی در این حدیث کجا اومده طبیعیه وقتی ببینید شما وقتی میبینید اون زمان که برق نبود مثل الان که همه جا مشخص باشه در اون تاریکی حتی یک از مسلمانان جلوی پاش رو ندید و از در واقع پله افتاد پای پاش شکست حتی تاریخ رو بخونید خب اون چگونه بس از پا در واقع مصدوم شد خود همین تاریخ داره میگه پس تاریکی وجود داشته عزیز الان الان اشکال نداره میگه که میگه من اومدم پله رو دیدم میگه الان اومدم سراغ اگه تاریک بود پس تو پله ها رو دیدن آقای سلیمانی یه چیزی به تو خدمتتون عرض بکنم ببینید شما از آیه قرآن گفتی من ندارم قال رسول میم قال رسول اومدیم دیدیم آقا جان این ابو رافع گفتیم آقا رسول الله کجا گفته که برید مشرک رو بکشید بعد میگه خب حالا حتما لابد رسول الله این کار رو تایید کرده میگه آقا جان این ابو رافع هم بیدارش کردم میگه نه لابد اتاقش بلد نبودم کجا اتاق خواب بشه خب اگه اتاق خوابش بلد نبودم پس چطور تونستم برن پله میگه نه نمیدیدم پس چطور پله و میله همه چیز دیدن آیه سلیمانی اشکال نداره اون مطلب دوم به نظرم برای خودتون خوب نیست اگه میخواین ادامه میدید ادامه میدید ولی به نظر مطلب دوم یه شخص دومی هم گفتید که ترور شده کی بوده لطفا اینو بفرمایید که رسول الله گفته باشه این رو ترور کنید کعب ابن اشرف یک شاعر بوده درسته ابو افک بله همه شاعر بودن ابو افک کعب ابن اشرف در خواب ترور شد دیگه نه در خواب ترور شد و شاعر بود
خیر، در خواب ترور نشد. مسلمانان رفتن، ایشون رو از قلعه بیرون کشیدن و در واقع ایشون رو کشتن. دشمن جنگی کشته میشه آقای سلیمانی، این نیازی به نظر من این برای اینکه تکرار لازم نباشه، من خدمتتون میگم جناب باشه بی نازنین کشته میشه. بله من مشکلی ندارم، من عرضم این است که پس شما ترور رو به رسمیت میشناسید، فقط همین رو به من پاسخ بدید. بله من خدمت عرض کردم ترور همه جای دنیا، مدرن ترین کشور دنیا امروزه دشمنان جنگی ترور میشن، طبیعیه. اسلام اومده برای برقراری امنیت، صلح، صفا گفت. اگر سیستم آخوندها و خامنه‌ای ایران منظورتونه، اگر این اسلام میدونید، بله منم گفتم من اولین کافر خواهم بود به خامنه‌ای و سیستم خامنه‌ای اگر این اسلام باشه. ولی اسلام گفته نه خیر، نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن الفتك، نهی کرده رسول الله صلی الله علیه و سلم که غافل گیرانی کسی کشته بشه. اما دشمن جنگی، بله دشمن جنگی کشته میشه، اگر پدرش هم دشمن جنگی باشه پدرش هم کشته میشه. بفرمایید سوال سومتون. خب پس ما متوجه شدیم ترور در اسلام وجود داره، اما کسانی که ترور شدن شاعر بودن. یعنی شما یک جنگ رو نمیبینید که فرماندهی لشکر با کعب بن اشرف باشه، یک جنگ رو نمیبینید که فرماندهی با اسماء بنت مروان، ابو افک، سلام ابن ابی لقیح باشه. اگر شما جنگی رو دیدید که این افراد فرماندهان اون جنگ بودن، نام اون جنگ رو به بنده بفرمایید. آفرین. پس شما در مورد کعب بن اشرف اطلاع ندارید، درسته؟ که تحریک میکرد و در واقع لشکر را آماده میکرد، در این باره اطلاع ندارید؟ کدوم جنگ رو راه انداخته تحریک کرده؟ بفرمایید. کعب بن اشرف اصلا مشرکین مکه رو تحریک میکرد، شما در این باره یک لحظه مطالب رو در کدوم جنگ اومده کعب بن اشرف؟ برای جنگ احزاب، برای جنگ هایی که مشرکین مکه ترتیب میدادن علی رسول الله صلی الله علیه و آله ایشون تحریک میکرد، قبایل عرب رو تحریک میکرد. کعب بن اشرف قبل از جنگ احزاب کشته شد عزیز من. خب منم قطعاً کشتی میشه، قطعاً کشتی میشه، چون اطلاع پیدا کرد. ایشون قبل از اون دو سال قبل از جنگ احزاب کشته شد. بله و قطعاً که کشته شد قبل از جنگ احزاب، برای این که تحریک میکرد، جنگ رو طراحی میکرد. به این معنا نبود که اگر ایشون ترور بشه دیگه پرونده جنگ احزاب مشرکین مکه خاموش کنن. مشرکین مکه به هر صورت قبیله یهود و بنی قریظه و دیگران هم تحریکشون میکردن و این خیلی طبیعی بود. بله خب بفرمایید، ایشون کدوم جنگ، حداقل کسی که تحریک جنگ میکنه، طراحی جنگ رو باید در صحنه جنگ حاضر باشه. جنگ بدر یکی از همین جنگ ها بود که کعب بن اشرف تحریک طراحی میکرد. جنگ احزاب، تکرار کردم خدمتت، جنگ احزاب زیر سر کعب بن اشرف بود که قبل از جنگ احزاب ترور شد به علت اینکه پرونده ها رو شد که داشت تحریک میکرد. آقای سلیمانی ببینید، اگر نخواهید قبول کنید، لجبازی کانتر نمیندازه، من قبول نکنم، تحریک میکرد. مدارک وجود داره، کتاب تاریخ طبری گفته، کتاب سیرت ابن هشام که شما مطالعه کردید گفته. حالا یک حدیثی که همین مطلب رو آورده جناب هاشمی، همون جلد سوم، من میخوام به شما بگم که چرا تحریک جنگ نبود، همون که آورده الفرق به اهل الحرب رو بیارید که صحیح بخاری آورده. این دیگه مهمترین سند شماست دیگه که اهل حرب رو میخوایم بشناسیم. بله خب اهل الحرب بخونید، این اهل الحرب رو شما بخونید برای اینکه وقت ما آقای سلیمانی، وقت ما دو خطش بیشتر وقت نداریم، به اهل الحرب، منم اهل الحرب میارم، فقط میخوام متوجه بشید آقای سلیمانی که اول ما رو کشوندید به سمت قرآن، بعد گفتید در قرآن نمی اومده، بریم سراغ حدیث رسول الله، رفتیم سراغ حدیث رسول الله، حدیث رسول الله رو پیدا نکرد، تفسیر نماشید فرمان، اینم بحث تفسیر نماش بدید. بفرمایید الان حدیثی که ملک کعب بن اشرف قال محمد بن اسلام اتحب ان اقتله، قال نعم، قال فاذنني لي فاقول قد فعلت، من اومده با کعب بن اشرف رو به قتل رسوندم. بفرمایید. خب اینجا الان شما کجا مسئله جنگ رو میبینید؟ من میگم قصه لیلی مجنون گفتم، حالا شما میگید مجنون مرد یا زنه، من دارم میگم خدمتی که این کعب بن اشرف یکی از نیروها، تئوریسین های دشمنان رسول الله بود که برنامه ریزی میکرد علیه رسول الله صلی الله علیه و سلم، و خدمت عرض کردم که سیرت ابن هشام و تاریخ طبری حقیقت این موضوع رو آوردن و گفتم که جنگ یکی از جنگ ها بود و بعد از اون جنگ احزاب طراحی کرد که قبل از جنگ احزاب ترور شد و در این باره کتاب نوشته شده، باب حقیقت در واقع کعب بن اشرف در کتب کتاب نوشته شده، واقعیت و تحریک هایی که کعب بن اشرف میکرد. آقای سلیمانی یک دقیقه تا دو دقیقه جنبندی، وقت برنامه ما به پایان میرسه، مطلبی که برای گفتن پایان برنامه دارید بفرمایید و من تشکر میکنم که شما این را داشتید که قسمت دوم ادامه بدیم. خواهش میکنم، منم از شما سپاسگزارم جناب هاشمی نازنین. ما بحثمون این است که زوایا برای مردم روشن بشه، قضاوت به عهده خود مردمه، نه بنده اینجا بر موضع حق هستم و نه شما، چون ما معتقد هستیم هر چیزی نیازمند تعقل است و امیدوارم که هدف از این برنامه ها تخته یکدیگر نباشد، بلکه روشن شدن و
بقیه قضایا باشه. سپاسگزارم از شما و شبکه کلمه. ممنونم جناب آقای سلیمانی، خدا رو شکر الحمدلله به نتیجه بسیار خوب و روشنی رسیدیم، هرچند که به موضوعات گذشته به هر صورت برای اینکه آقای سلیمانی ناراحت نشن اصلا نپرداختیم سوال هایی که در قسمت گذشته لاجواب مون شاید مهم نباشه، البته گفتن قسمت سوم میتونید این سوال ها بپردازیم میپردازیم ان شاء الله، ولی خب خدا رو شکر در این قسمت مسائل ایشون مطرح کردن، گفتن که خدا و رسول قال الله و قال رسول گفته که انسان رو در خواب بکشید و دیدید که هیچ حدیثی در این باره وجود نداره و سراغ حدیث قال قتل المشرک النائم که الف آورمی این الف رام الف رام جنس هنوز این قضیه برای ایشون روشن نیست، البته خاخل طبیعی که خیلی از خدایان و باوانان اطلاعات ادبیاتیشون در سطح کمی برسه چون در این باره کار نکردن این عزیزان. به پایان برنامه رسیدیم، کلیپ هست در این باره، بعد از اخبار این کلیپ در واقع پخش خواهد شد، حتما این کلیپ رو ببینید، کلیپ بسیار زیبایی در مورد مختصری از مناظره قسمت گذشته است، بعد از اخبار شبکه کلمه پخش خواهد شد. موفق باشید، خدا نگهدار. اینکه زندگی مادی شما را میخواهیم مرفه بشد، زندگی معنوی شما را هم میخواهیم مرفه بشد. خوش نباشید که مسکن فرست میساجیم، آب و برق را مجانی کنیم.